سلام و وقت بخیر خدمت دوستان گرامی. جلسه بررسی هفتگی مارکت فارکس رو آغاز میکنیم. در این جلسه اول یک بحث فاندامنتال انجام میدیم، بعد در مورد ایندکس دلار و یورو و پوزیشن های احتمالی و جهتش با همدیگه صحبت میکنیم. بعد از اون میریم به سمت اونس طلا، تحلیل اونس طلا رو انجام میدیم و در نهایت به شاخصهای سهامی داو جونز، نزدک و S&P خواهیم رسید. نکات مهمی در مورد نوت شماری هم خواهم گفت و سوالاتی که شده. این جلسه رو با من همراه باشید تا ببینیم که این هفته میخواییم که چه اتفاقی تو مارکت رقم بخوره و ما ازش استفاده ببریم. در مورد فاندامنتال ببینید همچنان فعلا کاهش نرخ بهره اولویت اصلی هست و همچنان که میدونید فعلا بازارهای مالی احتمال کاهش نرخ بهره در سپتامبر رو بالا میدونن و منتظرن ببینن که در سپتامبر وقتی کاهش نرخ بهره انجام میگیره آیا 25 نقطه هست یا 50 نقطه است، که ببینن که بعدش شروع بکنن به حدس زدن راجع به احتمال کاهش نرخ بهره برای بار دوم در امسال، یعنی در جلسه آخر فدرال رزرو در دسامبر که میخواد اتفاق بیفته. میخوام ببینن که آیا دوباره این کاهش هست یا نه. الان بیشترین شرط بندی ها روی این هست که دوباره این اتفاق میفته، یعنی 25 نقطه در سپتامبر، 25 نقطه در دسامبر. دیتا ها هم فعلا همراهی کرده با این قضیه و این رو حتما مد نظر داشته باشید که فعلا تورم زیاد مد نظر نیست برای تصمیم گیری. خب چون تورم زیاد تغییری هم نکرد. دیتایی که آخرین دیتای تورمی که اومد، دیتای PCE تقریبا نرمال بود و نه افزایش زیادی داشت نه کاهشی داشت، نرمال بود و به نظر میاد که خنثی باید اون رو در نظر بگیریم. بیشترین هدف فدرال رزرو الان تمرکز بر روی اشتغال هست که ببینن آیا اشتغال سردتر میشه، اوضاع اشتغال، یعنی اینکه بازار کار به هم میریزه یا نه. اینا بیشتر سعی دارن که بازار کار به هم نریزه، به خاطر همین میخوان کاهش نرخ بهره رو شروع بکنن، چون دیتا هایی که مربوط به NFP 2 ماه پیش بود زیاد خوب نبود. این هفته دیتا هایی هم داریم، حتما 4 تا دیتای مهم داریم. یه دونه دیتای PMI داریم، به تورم تولید کننده میاد. آخر هفته NFP رو داریم که اشتغال میاد، دیتای اشتغال، و وسط هفته هم چند تا دیتای مربوط به بیکاری و اشتغال باز خواهد اومد. تحلیل رو شروع کنیم از ایندکس دلار. من در کامنت های ویدیوهای قبلی دیدم دوستان میگن شمارش های تایم بالا رو هم بذارید. از ایندکس دلار شروع میکنیم. ببینید ما یک بزرگ این بالا داشتیم که اومد این پایین دو شد رفته بالا. الان ما منتظر 3 این دوه هستیم، یعنی این ترند تمام بشه و بیاد به سمت بالا. ایندکس دلار، ایندکس دلار سیمتری ماکسیمومش اینجا میشه که میبینید با فیبو هم اندازه گرفتیم. این که چجوری با فیبو استفاده بکنیم برای سیمتری گرفتن در آموزش های همین کانال هست. در قسمت سیمتری ها توضیح دادم که چطوری میتونید از این ابزار استفاده بکنید که دیگه این مستطیل نکشید که چارتتون هم شلوغ نشه. این سیمتری داره نشون میده که ایندکس دلار ما انتظار داریم به 95,600 برسه. این که از اینجا برمیگرده یا میره پایین تر رو هم اونجا بررسی خواهیم کرد بر اساس لیگ نزولی که داشته. ولی فعلا چیزی که داریم میبینیم اینه که اگه متوجه باشیم ببینیم ما اینجا یه دونه 1 2 3 ساختیم، رفته بالا اومده پایین. حالا اینجا هم در نزول اینجا یه دونه 1 نارنجی داریم، اینجا شده 2 نارنجی. من احتمال کف زدن رو بیشتر میدونم،
یعنی اگر بالا هم بریم به نظر من به سمت پایین خواهیم اومد. یعنی ترند نزولی هست، همچنان که الان چندین ماهه که داریم به این اشاره میکنیم که ایندکس دلار به سمت پایین خواهد اومد. بریم برای یورو. هفته پیش در مورد یورو صحبت کردیم، این بالا خورده بود. این یکی سوالاتی که فکر میکنم بچه ها دارن. ببینید اون بالا خورده بود، ما گفتیم که بالا خوردن این تا زمانی که این پایین نخوره خب به سمت بالا هست. خب و گفتیم که هفته پیش اینو گفتیم، بازار که باز شد، هفته پیش که باز شد، اگر هم خواستید لانگ بکنید منتظر اصلاح میشید. خب اصلاح وقتی میگیم منتظر میشید، ببینید تو این روش ما یه نقاطی هست، مثلا میگن این اتفاق میفته. خب ما اینجا 1 داریم، اینجا 2 داریم و این نقض میشه، این 1 2 ما نقض میشه. این وقتی نقض میشه من میگم که اینجا بسته هست و ترند صعودیه، ولی نمیگیم که همین لحظه شما بیا اینو بخر، وارد شو. اگر این اتفاق در تایم پایین بیفته استاپ شما کوچیکه، ولی این اگه در تایم دیلی یا 4 ساعت اتفاق بیفته خب استاپ بزرگه. چیکار باید کرد؟ هفته پیش اینو توضیح دادم که شما منتظر اصلاح میشید، بعد در اصلاح منتظر میشید ببینید که 1 2 3 تون کی تموم میشه یا 1 2 3 تون نقض بشه. یعنی دوباره همین اتفاقی که اینجا افتاده اینجا هم اتفاق بیفته که شما بتونید با استاپ کوچیک وارد بشید. پس بیشتر برای ترندیابی اینا رو داریم ما میگیم، نه به عنوان این که شما در لحظه بخوای ورود بکنید. خب یورو اتفاقی که افتاده اینه، یه 1 اینجا ساخته، اومده رفته بالا 2 زده، اومده پایین رفته 3 زده، اومده زیرش رو زده. ببینید که شمارش ریزشش رو هم من گذاشتم، 1 سفید، بعد 1 2 3 زرد که شده 2 سفید، بعد اومده 3 سفید رو داده در سیمتری مینیموم. بعد بازار برگشته که اینجا یه 1 ساخته بود با 1 که ببینید روشی که میتونید تریدش کنید، 1 که اینجا ساخته بالاش رو زده، بهتون ورود داده و استاپ هم داده که شما وارد بشید و این رو به سمت بالا ترید بکنید. الان در یورو چون از اینجا تا اینجا 1 2 3 انجام شده، یه 1 بزرگ اینجا داریم و اگه این بالا بخوره این پایین میشه استاپ و ما یک سیمتری بزرگ صعودی برای یورو برامون تعریف خواهد شد. یعنی این که بریم به سمت بالا. خب اگه اون بالا بخوره این جهتی که میگم برای شما فعال میشه. اگه این اتفاق بیفته میاد پایین بعد میره بالا، شما میتونید این رو ترید اون وقت انجام بدید براش. خب بریم برای تحلیل اونس طلا، چون اونس طلا رو بسیاری از دوستان و تریدرها دارن کار میکنن، رو این یکم بیشتر ما صحبت خواهیم کرد. در کامنت ها دوستان گفتن که تایم بالا رو هم نشون بدید برامون. ببینید من میام از عدد 1000 و طلای $1000، اونس طلای $1000 شمارشی که دارم رو باهاتون شیر میکنم تا ببینید که منتظر چی هستیم و تحلیل هایی که داریم میگیم دنبال یعنی بر چه اساسی است. ببینید اونس طلا یه 1 زرد اینجا داشته، یه 1 بنفش داشته، یه 2 بنفش داشته. ما تو رالی 1 2 بنفش هستیم. هر وقت این رالی تمام شد باید بازار به این اندازه حتما و حداقل اصلاح کنه تا 2 زرد ما شکل بگیره. بعد از اینکه 2 زرد ما شکل گرفت دوباره به سمت 3 زرد خواهیم رفت. یعنی در تایم بالا تا جایی که احتمالاً عمر ما قد بکشه اونس طلا صعودی هست بعد از یک اصلاح. خب
این یک دو بنفش رو اگه ببینید سیمتری ماکسیمومش افتاده اینجا. من این رو براتون میکشم. از سیمتری ماکسیموم رد کرده، یعنی بر اساس این سیمتری من نمیتونم پیش بینی براش بکنم. میتونم بیام یک دو بنفش رو دوبل بگیرم، خب که عددی که به دست میاد برای ما میشه عدد 3856. حالا من نمیخوام مستطیل باشه و چارت شلوغ شه، به خاطر همین میام به صورت با فیبو این کار رو میکنم که عدد دقیق داشته باشه. رنگش رو هم به همون رنگ در میارم و این رنگ ارغوانی که داریم، حالا نمیدونم این چه رنگی است ولی من میگم ارغوانی، میشه 3822. یعنی من بالاتر از این دیگه برای طلا به عنوان سل نگاه میکنم. من الان فکر کنم حدود 2 ساله که میگم آقا شما طلا رو فقط باید لانگ باشید و اصلاح ها فرصت برای شما که اومد پایین بشمارید و لانگ رو دوباره بگیرید، با سیمتری ها برید بالا تا به این عدد اصلیه برسید، یعنی 3822 در چارت CFD، در چارت CFD نه در فیوچرز. خب تو فیوچرز عددش احتمالاً متفاوت خواهد بود. حالا همین رو میایم در چارت فیوچرز هم بررسی میکنیم. در چارت فیوچرز بله از اینجا میشه. خب بخوایم این رو براش بگیریم در چارت فیوچرز، اینجا هم بله در فیوچرز هم 3882. اینجا چند بود؟ 3822. خب اون 3882 حدودا $60 فرق داره. اونم به خاطر کانترکت هایی که هست، یعنی تغییر کانترکت ها باعث این $60 اختلاف شده، و الا یعنی از لحاظ میزان حرکت یکی میشه. الان ببینیم میزان حرکتی که ما اینجا از جایی که الان اونس هست بخوایم تا اونجا رو در نظر بگیریم حدود $350 و در فیوچرز بخوایم همون رو اندازه بگیریم در فیوچرز حدود $335. بالای این عدد دیگه ما دنبال ساختارهای سل خواهیم بود، یعنی همین کاری که در این ترند انجام دادیم تو 2 سال اخیر، حالا میام برعکسش رو انجام میدیم. یعنی با هر ریزشی ما دنبال 1 2 3 میریم و با هر اصلاح رو به بالا دنبال 1 و 2. یعنی میتونیم حتی لانگ بکنیم ولی باید منتظر باشیم زود سل بکنیم برای لگ بعدی، دوباره بالا رفت دوباره به سمت پایین سل بکنیم. این کاری بود که در این ترند انجام دادید. حالا برعکسش رو بالای اینجا انجام میدید. دقت کنید این عدد چیزی نمونده بهش برسیم و شما در ایندکس دلار هم چیزی نمونده به این سیمتری پایین برسید. پس بازار میتونه به همین راحتی با بالا رفتن ایندکس دلار طلا و شاخص‌های سهامی شروع به یک نزول بکنن که این نزول در طلا انقدر ما حداقل میگیم. ببین این حداقله، اینو باید پاس کنه، یعنی اگه به اون بالا رسید اینو بخواد ببینید برمیگرده $3000 که من احتمال میدم تا 2700 تا 650 هم پایین بیایم و دوباره به سمت بالا حرکت بکنیم. این شد شمارش تایم بالا. حالا بعد از این دو بنفش دقت بکنید ما یک دو آبی داشتیم، بعد یه بیس ساختیم دوباره روش شده یک سفید، بعد از این بیس یک رالی داشتیم. حالا این رالی تمام شد بازی تمومه همونجوری که گفتیم. بعد از اون حالا من این رو باز میکنم، بعد از اون یک سفید رو شمارش رو ببینیم. ببینید بعد از اون ما یک دو زرد داشتیم، یک قرمز، دو قرمز، دوباره یک بنفش، دو بنفش، یک سبز، دوباره یک ساختیم، یه 2 ساختیم. الان داریم میریم به سمت 3 اون تا این بازی دیگه تموم شه. به قول معروف این بازی کثیفی که این راه انداخته طلا تموم شه. حالا ببینید این از این یک سبز
تا این دو، یه یک دو داریم دیگه این وسط. خب اینو بخوایم بیایم سیمتری مینیمومش رو بگیریم، میفته 3800 و همون 38 که منتظرشیم. اینجا گفتیم توی 3822 این سیمتری مینیمومش افتاده 3838. خب حتی میتونه طلا برای لی آخر این سیمتری ماکسیموم رو هم بره که به عدد 4230. من احتمال میدم طلا تا 4000 بره، این سیمتری مکس رو نده، به خاطر اینکه بگه بازی دیگه تمومه و من میخوام برم پایین. یکی از دلایلی که بخواد بره پایین همین میتونه باشه. پس به این نرسه، ولی ما این سیمتری مینیموم رو خواهیم داشت. شما برین تحلیل‌های هفتگی همین چند ماه اخیر من رو ببینید، گذشته ها رو میبینید که همش دارم صحبت این عدد رو میکنم و هیچ اعتقادی به این پایین نداشتم و مارکت هم همین کار رو داره انجام میده. حالا میایم برای این بعد از این دویی که داریم شمارش این رو در نظر بگیریم. ببینید در اینجا دوباره ما ببینید در لگ آخر بازار، من چندین بار اینو تو چی میگم بهش گذشته و جلسات قبلی هم گفتم، در نود 3 معمولا بازار میاد برای شما پشت سر هم یک تشکیل میده. اجازه بدید شروع میکنه به یک تشکیل دادن، یه یک میسازه، دوباره یه یک میسازه، دوباره یه یک میسازه. یکی از این یک ها رو شروع میکنه به 2-3 کردن، بعد تموم میشه کار. خب یعنی میاد یه دونه اینجا یک میسازه، دوباره میاد اینجا یک میسازه، دوباره میاد اینجا یک میسازه، بعد میاد یکی از این یک ها رو 2 میکنه، بعدم میره بالا 3 میکنه که میشه 2 زرد. خب یک سفید، یک زرد، یک 2 نارنجی، 3 نارنجی که میشه چی؟ 2 زرد. خب بعد با این ساختار 1-1-2 کارش رو تموم میکنه، ولی اگه نیاز به زمان داشته باشه حتی میتونه دوباره بیاد بالا 3 زردم بده بعد بریزه. یعنی بیاد چیکار بکنه؟ 2 سفید رو بده، 1-2 سفید بسازه و بریزه بازار. خب چون در نود 3 هستیم، این رو حتما دقت بکنید. خب حالا ما چی داریم؟ ما یه یک بزرگ اینجا ساختیم، دوباره یه یک ساختیم، دوباره یه یک ساختیم، این رالی کرده. خب این رالی که انجام داده الان کاری به هیچ کدوم از این 3 تا 1 نداریم. میایم داخل این رالی رو نگاه میکنیم. داخل این رالی رو میام تایم 15 براتون نشون بدم. ببین همون یک آخری مونه و بعد از اون ببین رنگ این نوت هایی که من گذاشتم، من دیدم یه جای یکی پرسیده بود این رنگ ها انتخابیه برای اینکه ما اشتباه نکنیم. ما چرا این رنگ ها رو میذاریم؟ این رنگ ها رو میذاریم به خاطر اینکه این سایکل یک سفید، خب چون اینجا این اصلاحی اندازه یک سفید ندادیم، این حرکتی که انجام داده ربطی به این نود ما نداره، به خاطر همین یعنی یک سایکل جدیده، به خاطر همین دیگه این 2 سفید که نذاشتیم. باید من بدونم که این یک جدیده نسبت به این یک، به خاطر همین یه رنگ دیگه میذارم. انتخاب رنگا با خودتونه، هرچی دوست داریم بذارید. خب فقط جوری بذارید که قاطی نکنید و سایکلی که بسته شد دوباره رنگو تغییر بدید. خب ببینید در اینجا ما دوباره یه بیس ساختیم، اینجا یه یک قرمز ساختیم، بعد یک آبی ساختیم. هفته پیش بود من به صورت یک شورت ویدیو اینجا که بالاش زده شد گفتم اینجا وروده و اینجا استاپش هست. خب دوباره این رو چون تکرار کردم میگم، اینجا میگه به شما من به سمت بالام، شما قرار نیست اینجا ورود کنید، هر کس یک نوع ورود میکنه. یه نفر اینجا ورود اصلیش رو میکنه، یه استاپ هم این پایین میذاره، بعد سیمتری یک آبی رو اندازه میگیره، تیپی میذاره میره. خب این سیمتری مینیموم رو میذاره، خب میره بازار خودش به اونجا میرسه.
یه دونه هم مثلا نصفش رو هم میذاره برای دوبلش. تو دوبلش اینجا خروج میزنه میره کنار. یک نفر هست میگه نه، میشینه پای سیستم، این بالا رو که زد اومد پایین، بر اساس شمارشی که اینجا داره اینجا یه ورود بهتر میکنه. خب این توی ریسک به ریوارد اثر میذاره. خب اون بستگی به این داره که بیاد بازار تا اینجا. ببینید کسی که اینجا میخره بخواد استاپ همین پایین باشه و تیپی این بالایی که گفتم باشه، این بهش 8 میده، 1/8 داره میده. ولی کسی که اینجا اگه همونو ورود میکرد بهش 1/3 میداد. درسته اینجا ریسک به ریوارد فرق میکنه، ولی همیشه هم بازار بر نمیگرده پایین. به خاطر همین من از 2 پله‌ای همیشه حرف میزنم، میگم شما میرین یه پله اینجا وارد شید و پله دوم رو بذارید اینجا. خب که بعضی وقتا با سری میاد نقضم میکنه، شما نصف پوزیشن رو استاپ میخورید نه کلش رو. خب بعد از یک آبی چی شده؟ بازار یک سفید ساخته، 2 سفید ساخته، 1 نارنجی ساخته، 1 2 سبز ساخته. دقت بکنید دوباره اومده 1 زرد ساخته، 2 زرد این بالا ساخته، رفته این بالا اومده پایین. من بعد از این رو دیگه از دیروز که بازار به قول معروف باز شده، خودم هم چون چک نکردم میام اینجا با هم دیگه ادامه شمارش رو انجام بدیم. خب ببینید اینجا بازار اینو که ساخته، من باید ببینم این اصلاح از کدوم اصلاحهای قبلی بزرگتره. از 2 زرد بزرگتره، از 2 سبز بزرگتره. پس اینجا اومده برای من چی ساخته؟ 2 نارنجی رو ساخته. اوکی میبینید 2 نارنجی رو ساخته. خب داره کجا میره؟ ببین ما هنوز این پشت این 2 آبی رو ندادیم ما. خب چون هنوز اصلاح بزرگتر از 2 سفید نداشتیم. ببینید هیچ اصلاحی بزرگتر از این 2 سفید نبوده. بذار ببینم این بوده یا نه. خب اینم نبوده. خب اینم نبوده. فیوچرز اونجا رو هم من چک بکنم ببینم که آیا در فیوچرز اون اصلاح بزرگتر هست یا نه. از فیبو استفاده میکنم. از این اصلاح آیا ما بزرگتر داریم؟ نه، اصلاحش کوچیکتر. پس این شمارش همچنان درسته. اینجا 2 نارنجیه و ما چی داریم؟ 2 تا سیمتری داریم. یه سیمتری مینیمومشه که رد کرده. خب همینجا باید باشه. یه دونه هم چیه؟ یه دونه هم اینجا داریم. خب سیمتری ماکسیموم رو اومده. حالا وقتی سیمتری ماکسیموم رو اومده، آیا اندازه 2 نارنجی اصلاح داده؟ اندازه 2 نارنجی ببینید اندازه اون نداده، یعنی 2 نارنجی از اون بزرگتره. ببینید 2 نارنجی از این بزرگتره. پس این اومده دوباره یه 1 جدید برای من ساخته. خب و اینجا هم یه 2 جدید شده برای من. حالا من میام اون وسط یه اصلاح دارم میبینم، اون رو هم چک کنم. نه این کوچیک بزرگتر نیست. الان این اصلاحی که اینجا شده، این اصلاح خب از 1 سبز بزرگتره، از 2 نارنجی بزرگتره، از 2 سبز بزرگتره، از 1 سفید هم بزرگتر هست. خب پس اینجا رو من میتونم الان بگم این 2 سفید شده، این 2 ببخشید آبی شده. یعنی چی؟ یعنی این آبی. اینو میذارم اینجا، میگم این 2 آبی رو داده اینجا برای من. حالا باید بیام ریزش رو در نظر بگیرم. خب اگه بازار در ریزش طبق چیزی که هفته پیش گفتم بیاد به من نقض اینجوری 1-2 بده، دنبال لانگش باشم، یعنی 1-2 آبی رو لانگ بگیرم. یعنی چی؟ یعنی بیام این سیمتری رو در نظر بگیرم، بگم بازار حالا میخواد این سیمتری رو بره. اول میخواد اینو بره یعنی 3500 و
اگر از همینجا بخواد بره، ببینیم احتمالی که میدم اگر از همینجا بخواد بره بالا، شما یک آبی دوی آبی احتمالاً 3 آبی تو اینجا بدی بریزه بیا زیر اینم بزنه. با دیتاهایی که این هفته داریم بازار چی رو بده به شما؟ 2 قرمزم بده همینجا 3500. بعدش از اینجا رالی کنه بره برای 3 قرمز و تازه بشه 2 سفید. این احتمال بیشتر هست. خب حالا من میام این ریزشی که اینجا اتفاق افتاده رو اینجا رو برم تو 1 دقیقه یک نگاهی بکنم ببینم که ریزش ما چه شکلی بوده. خب همون سیمتری که انداخته بودم اون هست. ببین از بالا که شروع شده، از این بالا که شروع شده ما یک اولش داریم، بعدش یه دونه 1 2 داریم، دوباره اینجا شده یه 2 این وسط هست 3 با این 1 2 3 کل این حرکت 1. بعد اومده پایینش رو زده و بعد رفته بالاش رو هم زده. خب پس برگردیم به همون 15 دقیقه. توی 15 دقیقه چیکار کرده برای ما؟ اومده یک لحظه این چارت شد. خب این الان کاری که برای ما کرده 1 2 رو نقض کرده. کسی بخواد ترید این رو بگیره اینجا یه دونه بیس ساخته، بعد یه دونه 1 2 رفته بالا 3 اومده پایین. همینجا اینجا رو هم ببینم این سیمتری رو داده یا نه. اول چارت رو بزرگ کنم اینجاش رو و شمارش بذارم که متوجه حرفای من بشید. ببینید یه 1 اینجا ساخته، اومده یه 2 اینجا شده، رفته بالای 1 رو زد. از طرفی اومده در صعود 1 ساخته، بعد این 1ش این 1. خب آیا این اصلاح رو اینم داده؟ پس 2 سبز هم شده. خب پس کسی بخواد این رو ترید بکنه میتونه با همین استاپ اینجا ترید بکنه. ببین اینا برای اینکه آشنا بشیم با روش ها نرین تریدش کنیم. من دارم راه و روشش رو میگم چون هر کس مدیریت سرمایه خودش رو داره. بعد که اینجا داری لانگ میکنی با این استاپ میره برای 3 سب. اگه بالای این بخوره میریم به 3500 که بهتون گفتم این بالا. خب دوباره با شمارشی که اینجا هست با سیمتری های 1 2 سبز که میفته حدودا همینجا دوبلش، البته شما میتونید خروج بزنید ببینید بازار چی میشه، ولی احتمالش هم هست بیاد اینجا سقف رو نزنه یه بیس رالی به سمت پایین بده. این احتمال هم هست. پس هر دوتا رو باید در نظر داشته باشید که بازار هم میتونه یک رالی کوچیک به سمت بالا داشته باشه. دقت بکنیم بزرگ کنم ببینیم میتونه اول بیاد اینجا 3 سبز 3 آبی رو بده. من اینو میکنم 3 آبی رو بده که متعاقبا بشه چی؟ بشه 2 قرمز. ما این بالا رو خواهیم آمد. خب ببینید بازار این بالا رو میاد. این که چه شکلی بیادش رو شما در طول هفته میبینید. میتونه مستقیم از اینجا بیاد اینجا، بعد بیاد این پایین دوباره بره بالا برای 3 قرمز. خب یا هم میتونه از همینجا اول بیاد پایین بعد بره برای 3 آبی 2 قرمز دوباره بریزه بعد بره. من چیزی که بیشتر دارم احتمالش رو میبینم این حرکت هست برای اونس طلا. خب بریم برای شاخص‌های سهام. در ادامه میایم برای تحلیل شاخص داو جونز. ببینید ما در داو جونز خب زیاد من عقب نمیرم، همین به قول معروف همینجا رو میخوایم در موردش صحبت بکنیم. ببینید چیزی که در داو جونز هست اینه، از اینجا به بعدش رو میخوایم حرف بزنیم. خب میتونیم اولا سیمتری از این پشتم در نظر بگیریم، ولی من فعلا نمیخوام اون رو بگیرم. ولی خب بیاین در مورد همون هم صحبت کنیم. ببینید
اینجا این یک رو من پاک میکنم، ما یک دو داریم اینجا. خب ما اینجا این یک سفید، اینم دو سفید، ما یه دونه یک دو داریم. بعدش دوباره چی داریم؟ بعدش دوباره یک دو داریم. خب و از طرفی ببینید سیمتری مکسش رو داده، دوبلش رو ببینید، دوبلش رو هم داده، ولی بازار اندازه هیچ کدوم از اصلاحهای قبلی اصلاح نکرده. پس یعنی این سیمتری دیگه به درد من نمیخوره، باید سیمتری ادامه رو برم. یعنی در واقع بازار این سایکل رو هنوز نمیخواد ببنده. خب پس باید چیکار بکنم؟ بیام سیمتری بعدی که این هست رو در نظر بگیرم، بگم بازار این سیمتری رو که داده میخواد به این سیمتری بره. این یک سیمتری، برای اینکه من بدونم سایکل میخواد کجا ببنده. 46,000. یادتون باشه ما گفتیم که این داو جونز به سمت بالاست، یه اصلاح ازش میخوایم که احتمالاً همون اصلاحیه که در طلا و همچنین در ایندکس دلار گفتیم اون پایین برسه برگرده، اینا احتمالاً به سمت پایین برن. خب از طرفی بعد از این خب ما چی داشتیم؟ بازار اومده یک آبی ساخته، یک نارنجی ساخته، رالی کرده، دو نارنجی شده، داخلش هم یه اصلاح 1 2 3 قشنگ داده، رفته بالا، دوباره یک ساخته، سقف رو نزده، اومده پایین یک سفید رو ساخته، اومده دو سفید، رفته بالا یک سفید رو زده. اینا رو در نظر میگیریم. از طرفی میایم سیمتری میگیریم، سیمتری این یک نارنجی، یک دو نارنجی سیمتری مکسش میفته اینجا. پس انتظار داریم تا 46,222 بالا بره. حالا میایم پایین تر، این رو دوباره آنالیز میخوایم اینجا رو بکنیم. خب بازار اومده قشنگی یک سفید ساخته برای ما، بعد یک زرد، دو زرد، سه زرد شده، دو سفید، رفته بالا یک سفید رو زد با آسیایی که باز شد دیشب. بعد اومده پایین یک ساخته، اومده اینجا. حالا احتمالی که هست اینه که بازار بیاد این رو نقض بکنه بعد بره به سمت بالا. یه بار اینجا نقض به ما داده، یعنی من احتمال میدم که بازار بیاد این رو نقض بکنه، این یک نزولی رو یه پایین بده بره به سمت بالا. یعنی اینو کسی بخواد لانگ بکنه فعلا اینجا استاپش فعلا این پایین هست. خب البته من این صعود رو باید بشمرم، نشمردم، این صعود رو میشمریم با هم. تایم 1 دقیقه. خب ببینید در این صعود اومده بازار، ببینم شما عدد از کجا بیارم، این عدد اینجا یک ساخته برای ما. خب اندازه این اصلاح رو تا حالا داده یا نداده؟ میام حالا با مستطیل میگیرم که دوستانی که با فیبو کار نکردن بلد نیستن و ببینن که چیه منظور. آیا نیست اصلاح رو اینجا داده، اینجا داده، اینجا داده یا نه؟ حتی اینجا هم نداده. ولی برای اطمینان باید YM یعنی فیوچرز داو جونز رو هم در نظر بگیرم. راجع به این شمارش هایی که تو رنج ها هست و چجوری ازش استفاده میکنم هم حتما یک ویدیو به زودی میسازم. خب ببینیم آیا این رو اینجا اصلاح نداده، اینجا چطور، اینجا هم نداده. پس برمیگردم تو یک، ببینید که من دارم با چی چک میکنم. پس کل این حرکتی که رفته اون بالا شده دو زرد و این میشه چی برای من؟ اینجا میشه استاپ. این شد استاپ. از طرفی این داخل این رو هم بشمریم، یک این بالا ساخته. آیا این یک رو ببینید اون 15 دقیقه بود معلوم نبود، تو یک دقیقه
این یک رو من این رنگش رو هم بکنم زرد، قشنگ دیدش. این اصلاح رو اینجا نداده، این اصلاح رو اینجا ولی داد. خب از طرفی من باید این داخل این رو هم بشمرم. ببینید یه یک اینجا دارم، خب یه یک اینجا دارم، بذارید من شمارش بیارم. یه یک میذارم اینجا. بعدش ببینیم چی داریم. یه وای ام رو دوباره بیاریم. خب این وای ام میام 1 دقیقه. خب ببینید از این بالا ما اومدیم 1 2 3 یه یک اینجا ساختیم، 1 2 بیس شده رالی، اومده 1 2 شده، اومده این پایین 3 شده. پس این خودش دوباره یک آبی. از طرفی اومده این اصلاح رو داده شده 2 آبی. ببخشید من اینو دارم اشتباه میشمرم، دوباره با این رنگ نشون بدم. ببینید یه یک ساختیم، بعد 1 2 3 یه 2 ساختیم، 1 2 اینجا شده 3. پس این میشه 1 اینجا. بعدش اومده این یکی که اینجا ساختیم اومده 1 شده، 2 شده، بعد اومده پایین اینجا اومده 3 شده. خب میشه 3، این بالا میشه 1. پس یه 1 اینجا داشتیم، 2 اینجا داشتیم، 3 اینجا. پس این 1 آبی اینجاست. بعد اومده رفته پایین اینجا شده 2 آبی. پس این میشه 2 آبی اینجا، اینم 2 آبی. میام سیمتری میگیرم براش، میگم 1 2 آبی. اوکی، مینیمومش اینجا که اومده برگشته بالا، اصلاحای اینا رو داده. پس این میشه 3 آبی. بعد میشه چی؟ 2 زرد، چون این اصلاحی که رو به بالا کرده بزرگتر از همه اصلاحای قبلی هست. ببینید این اصلاح از این اصلاح بزرگتره، از این اصلاح هم بزرگتره، شده 1 2 زرد. بعد اومده چی شده؟ میام دوباره سیمتری میگیرم برای 1 2 زرد. حالا این 1 2 زرد سیمتری مینیموم رو میذارم، دقیقاً ازش برگشته و برگشته رفته بالای 2 آبی رو، میگم 2 زرد رو زده، اینجا رو بالاش رو زده. پس این میشه چی؟ میشه 3 زرد. اینجا میشه 3 زرد برای ما. و کلش میشه 1 2 3 میشه 1. این 1 میشه دیگه. برای اینکه چارت شلوغ نشه ما اینا رو پاک میکنیم. خب شمارش هایی که داشتیم رو دیگه پاک میکنیم، نیازی نیست به اینا و ما یه دونه 1 داریم و بالای این 1 چون ببینید پایینش که خورده، اینو میذاریم اینجا تا این بالا نخوره. ما نمیتونیم بگیم که این لانگه. خب ببینید حالا این پایین استاپه، اینجا یه 1 زرد داریم. بازار 2 تا حالت داره، یا باید بیاد بره اینو نقض بکنه، اومد پایین لانگ بکنید برید بالا و اون وقت استاپ شما میشه این پایین. خب یا چیکار بکن؟ الان دقت بکنید، چشمی هم میتونید بشمرید. ببینید اینجا اومده یه 1 برای شما ساخته، یه 2 ساخته، یه 3 ساخته، اومده بالا. حالا انتظاری که از اینه، یا میاد بازار
این اصلاح رو من بذارم این اصلاح. اگه این اصلاح رو بازار بده ولی باز بریزه، یعنی بیاد اینو بده بعد بریزه، 3 زرد رو هم میده، استاپ پایین رو نزنه، از اینجا میتونید لانگش بکنید. این یک دید. دومین سناریو اینه که بیاد بالای این نقطه زرد من رو بزنه، بگه که من میرم بالا، اومد پایین لانگش میکنم، این پایین رو استاپ میذارم. کل کاری که در داو جونز الان میشه کرد همینه. الان شما وسط اینجایی، ترید کردن اینجا قماره، چون بازار هم میتونه اگه شما لانگش بکنید استاپ رو اینجا بذارید، احتمال داره بازار بیاد این بالا، این اصلاح رو بده بریزه، بیا 3 رو بده بعد بره بالا، شما بگید اومد استاپ منو زد و رفت. 2 تا حالت داره. اگه بخواید بگیریدش، یعنی بر فرض این نقضی که این پشت داد، یادتون باشه 1-2 سفید بزرگی که داشتیم، ببینید 15 دقیقه این 1-2 رو که نقض کرده، بر اساس این بخواید تریدش کنید باید استاپ رو از الان بذارید این پایین تا ببینید تکلیف چیه، کدوم یکی از این 2 سناریویی که براتون کشیدم اتفاق میفته. خب یعنی یه پله میتونید ورود بکنید، استاپ بذارید همین پایین، وقتی تکلیف کدوم یکی از این سناریوها رو خواست بره، شما میتونید استاپ رو جابجا کنید. سناریو آبی رو رفت، استاپ ها میاد اینجا و بر اساس شمارشی که از این بالا رفتن دارید میتونید استاپ رو کوچیک‌تر هم کنید، بیاریم بالاتر و ورودهای جدید بکنید که بریم باهاش بالا. به کدوم سمت؟ به سمت 46220. خب دقت بکنید، یه 1-2 نارنجی دارید، یه 1 دارید، این 1 داره رالی میکنه به سمت بالا، شما میخواید این رالی رو بگیرید و اینجا خروجتون رو بزنید. کامل فکر کنم دیگه توضیح دادم داو جونز رو. نزدک شرایط مشابه داره، میایم روی نزدک صحبت بکنیم. از همین پشت، از این پایین شروع میکنم که عدد 22657 هست برای نزدک. بازار ببینید هفته پیش گفتیم وقتی 3 تا 1-2-1-2 کرده، ببینید 3 تا 1-2-1-2 کرده بود، گفتیم میاد پایینشو میزنه. 2 هفته پیش اینو گفتیم که این اتفاق افتاد. هفته پیش 2 بار من به صورت شورت ویدیو اومدم گفتم برای لانگ مسیر رو گفتم، لانگ هم شد. الان شمارشی که داره اینه نزدک، ببینید اومده از این بالا حساب بکنید، شما این بالا 1 زرد دارید، 1 سبز دارید، اومده پایین شده 2 سبز. تا بالای این 1 سبز رو نزنه، نقض نکنه، نزدک میتونه این پایین بیاد، هیچ مشکلی نداره، ولی احتمال زیاد نقض خواهد کرد به جای اینکه ترند نزولی و ادامه بده. از طرفی در صعود اومده 1 سفید ساخته، 1 زرد، 2 زرد، 1 نارنجی، 2 نارنج، اومده زیر 1 نارنجی و بسته. یعنی چی؟ یعنی این سایکل زرد رو که 1-2 زرد بود رو من بستم، پس من تبدیلش کردم به چی؟ خب به شمارش قبلی وصلش کردم، یعنی 2 سفید، اینم 1 سفید. خب پس الان این رو داریم دیگه، اون قبلی ها مهم نیست، 1-2 سفید رو داریم. از طرفی باید نزولش رو در نظر بگیریم. در نزول هم اومده عین داو جونز اینجا یه دونه 1 ساخته، خب اومده زیر 1 رو زده، اینجا 2 شده. یا عین داو جونز میاد این بالا رو نقض میکنه، به شما استاپ میده برای لانگ، یا میاد 3 این رو این پایین میده بعد میره بالا. خب این هم برای نزدک در نظر بگیرید. همچنین برای سیمتری هاش دیگه میتونید بگید آقا 1-2 سفید. خب اول وقتی به این مینیمومش رسید باید دقت کنید، چون تو مینیموم هنوز نقض رو نزده، نقض این 1 سبزه هست، نقض این 1 سبز، تا اینو نزنه نقض نکرده، میتونه بریزه. یعنی که لانگ کردید نزدیک اینجا شد، شما باید خروج کنید در این سیمتری که من مستطیل رو گذاشتم. اگه اومد نقض کرد، شما ادامه مسیر رو برای این سیمتری
یعنی 24125 باید بگیرید و همچنین سیمتری میتونه دوبلش رو هم بره تا محدوده 24500 میتونه بالا بره. هفته پیش یه سیمتری من گفتم، دقیقا اون سیمتری رو دید و بعد از اون سیمتری اومد پایین. ببینید این سیمتری رو گرفته بودیم، این سیمتری گفتیم که عدد 23 و 700 رو خواهد دید و دید. اینجا خروجمون رو هم زدیم، منتظر شدیم بریزه ببینیم که با این یک نارنجی میخواد بره بالا. خود من نظارگر بودم، دیدم نه اومد زیرش رو میخواد بزنه و این رو زد. و چیزی رو که دارم من میبینم احتمالاً حرکتی که نزدک بکنه اینه، باید بیاد اینجا، این احتمال رو تا اینجا میدم، بعد اینجا باید ببینیم چی میشه. این حرکت نزدک در این منطقه خیلی مهمه، به خصوص برای بیت کوین. اگه این رو بزنه بره بالا، بیت کوین همون کفش همون حدود 105 تا 100 خواهد بود. خب ولی اگه این کارو نکنه و بخواد بیاد پایین، احتمالاً بیت کوین رو میتونیم تا 85000 هم ببینیم. راجع به بیت کوین در ویدیوی بعدی که برای کریپتوها خواهم ساخت، احتمالاً سه‌شنبه یا چهارشنبه بیاد بالا و آپلود بشه، اونجا کامل توضیح میدم. ولی فعلا توی بیت کوین هم ما احتمال پایین رو بیشتر از بالا داریم، ولی نزدک اینجا تکلیفش مشخص خواهد شد. بریم بر S&P هم ساختارش نزدیکه، ولی خب ببینید این تو این ساختار S&P شما این پشت یک آبی دارید، دو آبی دارید، خب یک آبی دو آبی، بعد اومده یک زرد دو زرد رفته بالاش رو زده اومده پایین، ولی چون به سیمتری ها نرسیده، ببینید به سیمتری مکسیموم نرسیده، احتمال من میدم که این داره این رو به عنوان بیس میگیره یه رالی بکنه برای این حدود. و میبینید که ساختار سعودی هم ساخته S&P ساختار سعودی هم برای خودش ساخته و در مورد ببینید اومده این بالا دست سیدنی بوده، خب و این پایینم یعنی بازار که باز شده سیدنی زده بود بالا. لندن اومد این پایین رو جارو کرده برای خودش و الان داره به سمت بالا دوباره حرکت میکنه. این پشت همه دست نیویورک هست، کف دست نیویورک اینجا، این کف دست فقط این کف دست آسیا هست. برای آینده حتما میاد اینجا رو هاند خواهد کرد، یعنی ما اینجا رو زیرش رو میزنیم در آینده. ولی فعلا به سمت بالا در S&P هستیم و هدف اول 6555 هست. بعد اون حالا دوباره بر اساس ساختار میگیم تا کجاست. به نظر من فعلا تا 6630 S&P بالا رفت، میتونه بالا بره. خب امیدوارم این جلسه براتون مفید واقع شده باشه. اگه نظر یا انتقادی داشتید در کامنت ها حتما با من در میون بگذارید. تا جلسه بعدی، خدا نگهدار.